سلام بر شما، ده شبتون بخیر. سرخط خبرها. شکایت باشندگان کابل از بازرسی خانه به خانه از سوی امارت اسلامی، در پاسخ امارت اسلامی میگوید برای بهتر شدن امنیت است. داخل خانه میان در حدود 10 نفر 15 نفر داخل میشن، همزمان هیچ وقت یک گوشه خانه اولی بام نمیمونه، تماما محلات داخل تلاشی میکنه. اول باید جواز داشته باشند که تلاشی شد، بعد از او باید خانمها باشه که چون تلاشی کنند. افزایش اخراج مهاجران افغان از ایران، این مهاجران از برخورد زشت پلیس ایران شکایت دارند. روزانه بین 1 الی 2 هزار مهاجرین غیر قانونی و بدون مدرک از ایران اخراج اجباری میگردند. به سرنوشتی دختران دانشجوی نظامی، آنان از امارت اسلامی کار میخواهند. یگانه خاصی ما از امارات اسلامی امی است که دیپلم ما رو بیتیم، امو قسمی که بچه ها را فارغ میده، ما را فارغ بیدیم، دیپلم ما رو بیدیم. رژیم تغییر کرده، دیگر نظام اومده، فعلا ما به سرنوشتی به سر میبریم. و ادامه واکنش های جهانی در برابر حمله روسیه بر اوکراین. من سبقه سپهر است. برخی از باشندگان پایتخت از تلاشی خانه به خانه از سوی نیروهای امارت اسلامی شکایت دارند. باشندگان پایتخت میگویند که تلاشی خانه به خانه سبب ایجاد ترس در میان زنان و کودکان خانواده هایشان شده است. از سوی هم مقام های حکومت میگویند که این کار به هدف امنیت بیشتر شهروندان کشور در کابل و ولایت های نزدیک آن آغاز شده است. بخش های از کابل امروز با حضور نظامیان و ایستهای بازرسی چهره دیگر به خود گرفته بود. نیروهای امارت اسلامی امروز در چندین بخش کابل تلاشی خانه به خانه پایتخت نشینان را آغاز کردند. داخل خانه میان در حدود 10 نفر 15 نفر داخل میشن، همزمان هیچ وقت یک گوشه خانه اولی بام نمیمونه، تماما محلات داخل تلاشی میکنن. اول باید جواز داشته باشند که تلاشی شد، بعد از او باید خانم‌ها باشه که چون تلاشی کنند. خود سرانه خود کار غلط است. برخ از باشندگان پایتخت با انتقاد از تلاشی خانه به خانه مردم میگویند که نباید خانه های افراد ملکی در کشور بازرسی شود. جایی که راپورت دارن که مثال که اینجا که یا مثال گدام جنایت است یا چی است، اونم جر برن تلاشی کنن، ولی در مردم بی‌غرض و بی‌گناه نباید چیز کنن، آزار اذیت شوند. اما سخنگوی امارت اسلامی میگوید که تلاشی خانه به خانه از بهر بازداشت دزدان، اختطافگران و مجرمان دیگر که پیش از پیش از سوی نیروهای امنیتی شناسایی شدند انجام می شود. ما قبلا از طریق استخبارات تمام را کشف کردیم و بعد از کشفیات مکمل عملیات آغاز شد به خاطر گرفتاری همین مجرمین. تلاشی هم میشه، اگر کدام جای گپی نباشد تلاشی خواهد شد، ولی کدام ضرری به کس نمیرسد. ولی جای مجرمین پنهان شده باشند طبعا آنها گرفتار خواهد شدن. با این حال امارت اسلامی تاکید دارد که عملیات تصفیهوی وزارت های دفاع، داخله و استخبارات به فرماندهی معین وزارت دفاع در کابل و ولایت های نزدیک آن آغاز شده است. در این روزها اخراج مهاجران افغان از سوی ایران افزایش یافته است. برخی از مهاجران افغان که به گونه اجباری از ایران بیرون ساخته شدند، از آنچه که برخورد زشت پلیس ایران میدانند شکایت دارند. در میان اخراج شدگان از ایران زنان و کودکان نیز شامل هستند. اینان مهاجران افغانند که به گفته خودشان به گونه اجباری از سوی نیروهای نظامی ایران از این کشور بیرون ساخته شده اند. در میان آنان زنان و کودکان نیز شامل هستند که از راه‌های دشوار گذر و با هزینه های هنگفت خود را به ایران رسانده بودند. 4 روز در زندان بودیم، سر 6 نفر 4 نفر یک کبگیر غذا میداد، دماج خواب بودیم، کسی که مریض بود دوامواهی چه نمیکرد، تازه لطکوبش هم میکرد. در یک ماه پسین اخراج اجباری هموطنان عزیز ما از کشور ایران زیاد شده و زمانی که ایجمو از پیششان پرسان میکنیم، اونا میگن که توسط حکومت و پلیس ایران ما اجباری اخراج میشیم. روزانه بین 1 الی 2 هزار مهاجرین غیر قانونی و بدون مدرک از ایران اخراج اجباری میگردند. حیات الله از مهاجران افغان است که در یک شرکت ساختمانی در ایران سرگرم کار بود و از آنچه که برخورد نادرست پلیس ایران می داند حکایت می کند.
رفته بود اتوبوس پات است دیگه نفر را میآورد میزد باز بود چه خوابگاه ده خوابگاه که دو شب دو روز بدیم همو جان مردم گشنه بود و تشنه بود. اخراج اجباری تنها چالش جدی در برابر این پناهجویان نیست، بلانان با چالش های دیگر نیز روبرو هستند. بلند رفتن مواد خوراکی، بلند رفتن کرایه و اجاره خانه ها، نبود کار و عدم داشتن مدارک هویتی و اقامتی از جمله چالش های مهاجرین محسوب می شوند. دیدگاه سفارت ایران را در این باره به دست آوردن نتوانستیم. کمیشنری عالی سازمان ملل برای پناهجویان گفته است که بیش از 3.4 میلیون پناهجوی افغان در ایران زندگی می کنند که از این میان 2 میلیون تن آنان غیر قانونی اند. دختران دانشجوی نظامی اکادمی پلیس کابل میگویند که 6 ماه می شود در بی سرنوشتی به سر میبرند. آنان می افزایند که قرار بود پس از پایان آموزش های 4 ساله در ماه اسد سال جاری فارغ شوند و به نهادهای امنیتی کشور جذب وظیفه شوند، اما سقوط حکومت پیشین آنان را خانه نشین کرده است. این دانشجویان اکادمی نظامی از امارت اسلامی میخواهند که آنان را در بخش های نظامی در کار بگمارند، اما حکومت سرپرست میافزاید که پس از ارزیابی های بخش نظامی آنان در باره بانوان نظامی تصمیم خواهند گرفت. اکادمی پلیس کابل که بیشتر از 5000 دانشجوی نظامی در آن سرگرم آموزش های نظامی بودند، از این میان قرار بود 500 تن آنان که نزدیک به 30 بانو نیز شامل آنان اند در ماه اسد سال جاری پس از پایان درس‌های 4 ساله فارغ و در نهادهای امنیتی جذب شوند. اما سقوط حکومت پیشین این فرصت را از آنان گرفت. درس‌های ما تقریبا تمام شد، یک هفته به فراغت ما مانده که ما فارغ شویم. خب رژیم تغییر کرده، این دیگر نظام اومده، فعلا ما به سرنوشتی به سر میبریم. بچه را خواستن اکادمی پلیس، اما دخترها را هیچ سرنوشتشان معلوم نیستن. وقتی داخل اکادمی تماس میگیریم با رئیس صاحب تدریسات یا قماندان اکادمی، بر ما هیچ جواب قناعت کننده نمیتن. این دانشجویان نظامی میگویند که در بخش‌های پلیس مرزی، جنایی، اداره محابز، لوجستیک و امنیتی در جریان 4 سال آموزش دیدند و تمرین‌های مسلکی و نظامی را نیز انجام دادند. اما قسم که مثلا بچه‌ها در مدت 4 سال تعلیم کردن، ما امراشون تعلیم کردیم، جمع نظام کردیم، سپورت کردیم، مثلا پاکاری کردیم، همه کاری که مثلا در اونجا یک پلیس مرد میکرد، مثلا یک صاحب منصب مرد انجام میداد، ما هم کار انجام دادیم. یگانه خاصی ما از امارات اسلامی امی است که دیپلم ما رو بیتم، امو قسمی که بچه را فارغ میده ما را فارغ بدهم، دیپلم ما رو بدهم. از سوی هم مسئولان حکومت سرپرست میگویند که پس از ارزیابی های وزارت داخله و دفاع درباره این بانوان نظامی تصمیم گرفته خواهد شد. ارزیابی ترتیب لري کلسی هغه د څیرلنی او د ارزیابی مراحل توي سی لغورت څخه معلومی رسیده که د بارنوی چا د کورنوی چارو وزارت مربوط وی او که د دفاع وزارت مربوط وی دا غو خپل ارزیابی لري، ارزیابی ورسته څخه بیا مسایل به باندې. این در حال است که در سال روان هزاران جوان پس از سپری کردن آزمون و کانکور شامل دانشگاه های نظامی کشور شدند و سرگرم فراگیری آموزش بودند، اما اکنون با بی سرنوشتی روبرو هستند. وزارت صحت عامه میگوید که پس از جان باختن 8 واکسیناتور در ولایت های کندوز و تخار، کارزار واکسین پولیو را در این ولایت ها از بهر جلوگیری از حمله های بیشتر و حفظ امنیت واکسیناتوران دیگر متوقف شده است. مسئولان در وزارت صحت عامه همچنان با ابراز نگرانی از جان باختن 8 تن از واکسیناتوران در ولایت های کندوز و تخار می افزایند که خواهان بازداشت عاملان این رویدادها هستند. این در حالی است که در حمله مردان مسلح ناشناس روز گذشته 8 واکسیناتور در ولایت کندوز و تخار جان باختند که در پیوند به این رویداد 2 تن بازداشت شدند. ناله های مادر شاداب جوان 17 ساله است که روز گذشته در حمله مردان مسلح ناشناس در ولایت کندوز جان باخته است. شاداب برای آزمون کانکور سال پیش رو آمادگی گرفته بود و 2 سال از مرگ پدرش می گذرد و با مزد 2000 افغانی از بام تا شام در بخش های گوناگون اطفال را در برابر بیماری پولیو واکسین می کرد. ما از مرز نجات میداد. ای خود سالون نداشت، ای خود اتفاق نداشت، ای خود کدام دشمن سیاسی خود نداشت. طفل معصوم بود، به خاطر 2000 پر بچه جوان بود. خیلی خرچ کورسم میشه، جیب من خرچیش میشه، گفته گشتم. در پی این رویدادها
کارزار واکسیناسیون فلج اطفال یا پولیو در ولایت های تخار و کندز از بهر حفظ امنیت واکسیناتوران دیگر متوقف شده است. به خاطر امنیت، تامین امنیت بیشتر واکسیناتورای ما، فعلا کمپاین پولیو در ولایت کندز و تخار موقتا متوقف نمی شود. اسلامی امارت لزایی امنیتی کسانو نهیل لرو چه زرد زرد او ده عمل سزا ورسول. از سوی هم سخنگوی فرماندهی امنیه کندز میگوید که در حال حاضر بررسی ها درباره این رویدادها جریان دارد و متهمان دو حمله روز گذشته در کندز را بازداشت کردند. د پولیو بخش رضاکاران ته هم اطمینان ورکوه چې دوی د راس خپل کار دی په پوره میړانه سره شروع کی او ان شاء الله هیڅ خطر به هم آینده کې دوی ته متوجه نه وسیږي. روز پنجشنبه در سه حمله جداگانه همزمان افراد مسلح نقاب‌پوش در ولایت های کندز و تخار 8 تن از واکسیناتوران جان باختند. رئیس هیئت سازمان ملل متحد برای بررسی کمک های انسان دوستانه به افغانستان میگوید که به منظور جلوگیری فساد یک سیستم نظارتی و شفاف را ایجاد کردند. رینا گیلانی در گفتگوی ویژه با تولو نیوز همچنان میافزاید که برای رسیدگی به بحران بشری در افغانستان از پول درخواستی 4.4 میلیارد دلار تنها 12% آن گردآوری شده است. این هیئت از ایالات متحده می خواهد که باید از نزدیک با زنان و نهادهای افغانستان کار کند تا 3.5 میلیارد دلار پول اختصاص داده شده به کمک های بشری در افغانستان به نیازمندان واقعی برسد. یک هیئت 8 نفری سازمان ملل متحد در امور کمک های بشری برای بررسی چگونگی روند توزیع کمک های انسان دوستانه به افغانستان سفر کرده است. رینا گیلانی که در رأس این هیئت از در یک گفتگوی ویژه به تولو نیوز می گوید که در جریان سفرش به برخی از ولایت های کشور روند توزیع کمک های بشری را از نزدیک بررسی کرده است. مسلماً که ما از کابل آغاز کردیم و بی تأخیر پس از آن به کندهار، پروان و به اسپین بولدک رفتیم. ما در آنجا با مردم دیدار کردیم و به خاطر بازدید از برنامه های گوناگون ما تا جایی که توانستیم به پیش رفتیم. گیلانی می افزاید که نیازمندی های بشری در افغانستان رو به افزایشند و جهان باید برای از میان برداشتن بحران بشری توجه جدی کند. ما به 4.4 میلیارد دلار کمک های جامعه جهانی نیاز داریم و تنها 12% آن را جمع آوری کرده ایم. همچنان نیاز داریم تا این اطمینان را به جامعه جهانی و همچنان افغان ها بدهیم که ما کمک ها را به مردم نیازمند انتقال می دهیم. از حکومت بایدن می خواهم که از نزدیک با افغانان به خصوص زنان و نهادهای محلی کار کنند که دارایی ها به مالکان اصلی که مردم افغانستانند سودمند واقع شود. این در حال است که در ماهای پسین برخی از شهروندان کشور از توزیع ناعادلانه و فساد در توزیع کمک های بشری در افغانستان شکایت کردند. قراردادی هایی که این مساعدت به مردم میرسانه باید تمام لیست اونا شریک ساخته شود با حکومت و حکومت ایره بررسی کنه. افغانستان در ماهای پسین گواه بدتر شدن اوضاع اقتصادی بوده است و سازمان ملل متحد و نهادهای گوناگون دیگر جهانی بارها از بدتر شدن اوضاع اقتصادی در افغانستان ابراز نگرانی کردند. یک روز پس از حمله روسیه به اوکراین، کابل نگران پناهجویان و دانشجویان افغان در آن کشور شده است. وزارت امور خارجه با پخش اعلامیه اعلام سیاست بی‌طرفی کرده است و از دو طرف درگیر خواسته که راه گفتگو و روش‌های مسالمت‌آمیز را در پیش گیرند. در دومین روز ادامه حمله های نظامی روسیه بر اوکراین، وزارت خارجه با پخش اعلامیه درباره امنیت پناهجویان افغانستان در اوکراین و تلفات غیر نظامیان ابراز نگرانی کرده است و از طرف های درگیر می خواهد که اختلاف هایشان را از راه گفتگو حل بسازند. امارات لپاره با کار زیاد سیدی باید زیاد رو باسی نړیوال و سفرونه وکی نړیوال سره کینی خبری وکی تا سوی دوی در جلد توجه امارات لغنده و نوزی. بر بنیاد آمارها بیش از 50,000 پناهجوی افغانستان، ایران، پاکستان و بنگلادش در اوکراین زندگی می کنند که از این میان 20,000 آنان افغان ها هستند.
اما اوضاع کنونی روسیه و اوکراین چی پیامدهای بر افغانستان خواهد داشت؟ کشورهای عمده اروپایی هر کدام زیادتر از 500 هزار مهاجر بگیرند. ای برشان از نگاه مصرف و توجه کمرشکن می باشند و در نتیجه توجه اروپا از افغانستان کمتر خواهد شد. جهان به مردم اوکراین کمک می کند و بنابراین متاسفانه فعلا جهان مثلا مردم افغانستان را فراموش کرد. با آنکه بیشتر کشورها و سازمانهای جهانی حمله نظامی روسیه بر اوکراین را نکوهش کردند، اما دو همسایه افغانستان یعنی چین و ایران از کار روسیه پشتیبانی میکنند. مسئله اوکراین پیشینه تاریخی بسیار پیچیده دیگری دارد که تا امروز ادامه داشته است. ممکن است آن چیزی نباشد که همه میخواهند ببینند. پس از حمله روسیه به اوکراین، اکنون کشورهای اروپایی به شمول اتحادیه اروپا، پولند، رومانیا و سلواکیا آمادگی‌هایشان را برای موج جدید مهاجران اوکراینی اعلام کرده است و پناهجویان افغانستان که پس از سقوط حکومت پیشین به اوکراین رفتند، اکنون برای پناه یافتن در جستجوی کشورهای دیگری هستند. ادامه خبر ده پس از وقفه. ادامه خبر ده، کوچه مرادخانی کابل که به نام شهر کهنه نیز شناخته می شود، از قدیمی ترین کوچه های کابل به شمار می رود. در این کوچه قدیمی کابل، دکان های زرگری، حکاکی، رستوران های قدیمی دیده می شوند. منطقه مرادخانی یکی از جاهای تاریخی و دیدنی شهر کابل است. در این کوچه خانه های گلی، دکان های زرگری، حکاکی، بازارچه پرشور و رستوران های قدیمی به چشم می خورد. مرادخانی در زمان جنگ ها به شدت آسیب دیده بود و نهاد به نام فیروزکوه به بازسازی این ساحه پرداخت. حالا خانه ها دیگه تخریب شد، خراب شد. این همی کوچه که روبرو به زیارت است، به نام کوچه زیارت منشور بود. این کوچه دیگه که میاین علایده است، خطش به نام کوچه افشار منشور بود. او کوچه او طرف که پیش روی زیارت پنجتن است، به نام کوچه پنجتن منشور بود. پیشتر کمک که میبرن او طرف به نام میدانی، کوچه میدانی میگفتن. زمانی که احمد شاه درانی پایتخت را از کندهار به کابل آورد، این ساحه را به یکی از فرماندهانش به نام مراد خان سپرد. مراد خان قزلباش بود و در اوائل در همین ساحه زندگی می کرد و پس از آن آهسته آهسته این کوچه نام مراد خانی را به خود گرفت. قدامت مراد خانی شاید 200 و چند سال قدامت داشته باشه. مراد خان یک سپرسالارای دوران عبدالرحمن خان بود. برخی از پایتخت نشینان بر این باورند که کوچه مرادخانی کابل با قدمتی که دارد باید به آن توجه بیشتری صورت بگیرد. مراد اگر گفته اگر تو با فوش ما میجه زندگی کده، بابا کلان ما زندگی کده میجه. دیگه ای بسار ویرانه شد، نمیرا کتا یا تا بالا بسار بام خورد، دیگه خورد. در این کوچه کسبکاران سرگرم کارهای گوناگونند. مدت 20 سال میشه که ما اینجا کار میکنیم. دیگه ما بیل جور میکنیم، کلنگ، تبر، تیشه، همه چیزا رو جور میکنیم. ساختمان‌های کهنه و خمیده، دیوارهای شکسته این کوچه نماد از خاطره‌های کابل قدیم است. اما بسیاری از این ساختمان‌ها که قدمت چند صد سال دارند، در حال فروپاشی‌اند، زیرا هیچ خبری از حفظ و مرمتکاری آنها نیست. خبرها همچنان ادامه دارد، اما پس از وقفه. پس از بسته شدن مرزهای افغانستان با پاکستان، اکنون بیشتر شهروندان کشور میکوشند تا از راههای غیرقانونی خودشان را به پاکستان برسانند. ملا محمد که باشنده کابل است، با خانواده اش برای بار سوم آمده است که از راه چمن و اسپین بولدک به پاکستان برود. وی میافزاید که اکنون ناگزیر است تا از راههای غیرقانونی به گونه قاچاقی به پاکستان برود. ما سره ده و ما شما دیو زنانه دیو ما زوی دی دری گشت از لال مال تا بپری حروف بیتر علمه دری وار وار علمه در دری وار را پاس کنم تذکیره دیده مایدال شارده این دنور تذکیره نمانه.
مانند ملا محمد روزانه هزاران تن از شهروندان کشور در انتظار باز شدن گذرگاه‌های افغانستان با پاکستان هستند. از گذرگاه اسپین بولدک تنها کسانی که شناخت کارت پاکستانی و یا هم شناسنامه کندهار داشته باشند رفت آمد می توانند. سلور زرم 15 زرم زادر لزور پر پنج والا بیا پر لزور بیا پنوش کی پر کوارت باند پر کوچ پر لزور زیم وای پر پنج. اوس یو انسان اسناد لري ماجرکان لري غلی څنګه پر کې دینه وسو پر لار خو نستا غو. او بیا پغلا بنی زی جما خبر اسنګ غیر نه کان کار کوي. در همین حال کمیسیاری اسپین بولدک کندهار میگوید که در ماهای پسین رفتن شهروندان کشور به گونه قاچاقی به پاکستان افزایش یافته است. وی میافزاید که تاکنون چندین قاچاقبر را بازداشت کردند. دیر وقت دغه کسان پر جال باندې اړ یي چې جال ورته پرې کوي او هغه طرف ته هم ځینې دغه کسان شریر کسان هم کار وي چې هغه د جال په پرې کېدلو کې د دوی سره همکاري کوي دی ور اړ یي خلک. دشواری ها در گرفتن پاسپورت، بلند بودن بهای ویزای پاکستان و نیز بسته بودن گذرگاه های کشور با پاکستان از علت هایی هستند که شهروندان کشور مجبور می شوند تا از راه های غیر قانونی و به گونه قاچاقی به کشورهای همسایه بروند. و حال هم رفت و برگشت کوتاه. و حال هم سری می زنیم به چند خبر کوتاه از جهان. زمین لرزه به اندازه 6.2 ریکتر مناطق ساحلی اندونزیا را لرزاند. بر بنیاد گزارش ها دو تن از اثر این زمین لرزه کشته، برخی هم زخم برداشتند و چندین ساختمان مسکونی تخریب شدند. اندونزی از کشورهای آسیب پذیر از زمین لرزه است. در سونامی و زمین لرزه در اقیانوس هند در سال 2004 میلادی که منجر به کشته شدن 230 هزار تن گردید، اندونزیا بیشترین قربانیان را داشت. سازمان جهانی غذا میگوید نیازهای بشری در یمن افزایش یافتند و این سازمان برای رسیدگی به نیازمندان در این کشور در هر 6 ماه نیاز به 800 میلیون دلار دارد. این کشور پس از جنگ‌های داخلی در سال 2014 میلادی بدترین وضعیت بشری در جهان را تجربه می‌کند. نیروهای کولومبیا میگویند که در عملیات ویژه 23 تن از مخالفان مصالح این کشور را کشته و برخی را بازداشت کردند. نیروهای مصالح انقلابی کولومبیا در سال 2016 میلادی با دولت این کشور توافق صلح را امضا کردند و اما حالا آن را نمیپذیرند. کولومبیا از کشورهای آمریکای جنوبی است که شاهد حضور نیروهای مصالح گوناگون است. با همین ترتیب در اینجا رسیدیم به پایان خبر ده. از همراهیتان سپاسگزارم. شما را به خداوند یکتا می‌سپارم.